در شهر تومسک روسیه نهاد دولتی ناظر پخش برنامه‌های تلویزیون برای بستن آخرین شبکه مستقل تلویزیونی محلی شبکه TV2 اقدام کرده است. منع پخش برنامه‌ها از 1 ینور به حکم اجرا می‌دراید. مقامات محلی به رهبران شبکه TV2 خبر دادند که یک جانبه مجوز یا خود لیسانسی این تلویزیون را از اعتبار ساقط می‌کنند. در ماه می سال 1991 TV2 همچون اولین شبکه مستقل تلویزیونی در اتحاد شوروی ثبت نام شده بود. در پایتخت ارمنستان شهر یریون اعتراضگران در نزد بینای پارلمانت با شعارهای ضد شامل شوی ارمنستان به اتحاد اوراسیایی زیر رهبری روسیه جمع شده وکیلان مردمی را خائن نامیدند. گردآمدگان بر این نظرند که ورود ارمنستان به این اتحاد صاحب اختیاری و صاحب استقلالی کشور را از بین میبرد. اتحاد اقتصادی روسیه، بلاروس و قزاقستان سر از 1 ینور سال 2015 فعال خواهد شد. در پایتخت قرقیزستان شهر بیشکک مقامات محلی روز بین المللی معیوبان را با چاره‌بینی‌های ورزشی و فرهنگی جشن گرفتند که در آن هر یک از 600 معیوب و معلولان شریک در این معرکه امکان داشتند مبلغ معادل $90 آمریکا به دست آورند. در شهر شمال و غربی پشاور پاکستان هم معیوبان و معلولان گردهمایی تشکیل نموده از مقامات محلی تقاضا کردند آنها را با کار در اداره‌های دولتی و امتیازهای پیش بینی شده تأمین نمایند. در کشور مکدونیا برنامه شیناندن 5 میلیون درخت در دوام یک روز شروع شد. در مکدونیا تجلیل روز درخت سر از سال 2008 روز استراحت است و حکومت این کشور میگوید در این دوره 50 میلیون نهال درخت شینانده شده است. اخیراً در شهر اسکوپیه منصبداران حکومتی در نزد وزارت‌هایشان درخت شیناندند.